салом алайкум бачаҳо. Ин дарси наҳми мошо дар бораи C++. дар ин дарс мо ҳам дохилкунӣ, ҳам хориҷкунӣ ва як камбуди дигар ки дар байн пайдо мешавад бо дохил кардани матнҳоро дида мебарем. шахсан бо нами fstream. хоб якум ҳамин камбуди сар кунем. мехоҳед дар рафти тайёр кардани барномаро мо бо шумо гуфтам мегзарем. айч сар мекунем. خب جدا ما علاقه داریم کد معلومات فایل کد دیگر. خب برای این ما هر دو این نوشتجات رو تغییر میدیم. حاضرش میگیریم یورا فقط تست می‌نویسیم. ما در سرچای ای تغییر یابنده خود بیانم این برنامه یکی یگوره ای fstream سر میکنیم. خب زبان رو تغییر میدیم. fstream. خب مثال میگیریم ثبت و خواندن ch یعنی ثبت و خواندن گفتم معنوش هم میمونیم. بعدا اگه با کشیدن فایل سر میکنیم. برای کشیدن فایل ما چیکار میکنیم؟ با دقت باشین اینجا fstream f خالی fstream. خب برای خواندن ما چیکار میکنیم؟ f سر میکنیم طرز خواندن شه اینجا نقطه ویرگول منمونیم زیر بعدا کمبودی نشود. انشالله که داریم نمی حجت مانه سانتی اکستیره برای همین ایده ویرگل میمونیم یا میپرتیم مینویسونیم fstream. بعد fstream نویسوندن دو نقطه ای میمونیم. بعد از اون مینویسونیم این با معنای کشودن که در جای استفاده برده میشه. بعد خطی راست میمونیم. خب بعد از اون مینویسونیم fstream. بعد از fstream باز اون دو نقطه دیگر هم میمونیم مینویسونیم out. خب ایش برای ساختن برای معبد و فایل اگر وجود نداشته باشد برای همون استفاده برده میشد. بعد از این باز از fstream استفاده برده باز از fstream استفاده میبریم و اون دو نقطه دیگریمون app یعنی علاوه کردنمو میگذاریم از خاصیت های چنین. این بود یکی از اصولهای دیگر که با یاردمی این ما میکشیم با یاردمی out میسازیم اگر وجود نداشته باشه با یاردمی app علاوه میکنیم. خب خب در اینجا ای st را میگیریم string ما msg میمونیم حاضر داشته. خب باید اینتی دیگر میگیریم برای یک قیمت برآوردن. بعدا میگیم برای چی اشتر قیمتی والوی میمونیم یعنی معنیش که قیمت بگیم هم میشه والوی. خب اکنون ما از کد استفاده برده گپی میگفتگی همون رو میسازیم. نگفتن همونت که در اینجا ما یک برنامه چایی میسازیم که خب اگر رقم یک رو داخل کنیم یک رو وارد میکنیم. اگر رقم دو رو پخش کنیم چیزی که در فایل است با ما در اکران ما برآورده نشان میده. برای همین ما از کد استفاده میبریم برای کلمه همون رو نویساندن. می نویسیم رقم
شده حلش میکنیم زبان رو. رقم یک رو برای علاوه کردن بگیریم. یکی بله علاوه نمودن نه علاوه نمودن هم بگیریم میشه علاوه نمودن یگان معلومات پخش کنید انا بود یکی موکی چکره اجرا میکنه اینجا ما ای میمونیم. خب در اینجا خاطر تو نبره ما ای اپراتور اندل استفاده میبریم. اونجا میپاکیم اندل یعنی استراکه به آخر میرسه. با یک تای دیگر میگیریم درش باشه اکر رقمی درم می نویسیم کود زبان رو تغییر میدهیم می نویسیم رقمی درو برای خارج کردن معلومات ها از فایل پخش کنید خب بیرم و نایسانیم پخش کنید شم میمونیم یورم موندگیم میشنم آی اندل استفاده میبریم زبان رو تغییر میدهیم. خب انعکس سین وارد میکنیم. با طریق سین ما قیمت ها وارد میکنیم قیمت یک یا دو کدامش باشد نمونه ما باید که چکار کنیم وارد کنیم. در اینجا می نویسیم والو تکاگی بالا دامو قیمتی والو را مونده بودیم برای همین داخل کنیشون ها بیرم موندیم. انعکس در اینجا ما از اپراتور ایف استفاده میبریم برای که ما قیمت را باید بسنجیم قیمت های ما باید چکار کنیم. برای ایف استفاده بردن سر میکنیم از خود اپراتور ایف ما باید قیمت را بسنجیم. برای قیمت را سنجیدن می نویسیم والو برابری یک. با دقت باشیم یک تانه دو تا برابر میمونیم برای که در سی پلس پلس همه دو برابر برای قیمت سنجیدن استفاده میبرم برای همین دو تا میمونیم. خب در اینجا اکما می نویسیم ای کود سر میکنیم کود معلومات را وارد کنید برای یک خبر دادن که ما در اینجا باید چکار کنیم یگان نمود معلومات را واردش کنیم. می نویسیم زبان را حلش کرده. معلومات را وارد نمایید. خب اندل می نویسیم اندل خب کی باشه
اندلا نویساندیم. فهمم. اندلا ما یک کمتر خطایی کردیم بچه. میارت میگیریم اینجا. نمیش کمتر لیشنی اومد بگیم. خب ما ایرا که نویساندیم ایف یکمی ما قریب که تیار شید. دویم خطش ما چی کار میکنیم؟ در دویم خطش ما ای ست لوکال استفاده میبریم. برای چی؟ برای که نوشتجات های ما را درست وارد کنه. اگر در درس هشتم ما شما دوام داده باشین و خودتون نویسانده باشین برای ایسین استفاده برده برای وارد کنه شما لکه فهمیدین که حرف را چطوری وارد میکنه. ست کنسول استفاده میبریم و ست کنسول سی پی. خب در داخل قوس می نویسانیم 1251. این سیستم کامپیوتری برای رقم و دیگر چیزا رو جابجا کردن، حرف رو با کریلیکی نویساندن. بعد از آن ما می نویسانیم سین. اگر ما به ست کنسول نویسانیم می نویسانیم که بعد حرفای تاجیکمون با ابرکادابرا میکنه. رنگی پیشینه MSG یعنی همون سابشنی که ما در بالا استرینگ قاطی معین کرده بودیم برای هم را داخل کردن. بعد از اون ما چرز FS همیه را با بیرون میکشیم یعنی وارد میکنیم. بخشش کمتر گفمون نرالا شد. یکی ما چی داشتیم؟ S3 داشتیم. S3 داخل میکنیم. MSG را MSG. بعد از اون پرخواد سترکر رو بعد تموم. خب در قیمت دیویم چکار میکنیم؟ از ست کنسول استفاده برده باز با عقب برمیگردیم یکی اگون بعد از اون که ما کارمون نبود کردیم اگون گپ و گپچای دیگر نشود. نباشه همون 1251 قطی رفتن میگیره با حرفای دوام شد بعد جغلش میکنه. برای را با عقب گردوندن ما در اینجا 860 استفاده میبریم. 860. خب انا که ایف ما محکم شد ما با پایان میاییم. اینه کدایی که در وحیل است ما اینها رو میگیریم. اینجا در کلوز هم موندن در کار حتما که فقط جای کلوز هم IF H استفاده میبریم. من هم میخوام F نه S. ای ثبت خوندن یه شب دیده میگیریم. خب در این درس با فکرم که خیلی وقت گرفت. همین فقط داخل کنیش هم از دیده میبریم. درس دیگه باشد طرز خارج کنیشد با همین برنامه با یه ایفی دیگر گرفته میبینیم. از یک برنامه را سر میتیم. یکم ما فایلی که در جا داشتیم او را گرفته ما میبینیم که در دارش چی داشت. سان تکستیمون چی داره در درون خودش. سلام علیکم داره تمام دیگه هیچی نداره. یا ما مختم میکنیم با برنامه برمیگردیم سرش میتیم. خب در اینجا ما خطاگی نشان داد. خطاگی من در چه باشد؟ FS خطاگی میگه FS MSG 5 تا خطاگی داریم.
5 خطاگی را ازی ما باید بیاریم. خب بریم FS اینه یک خطاگی من اینجا اومد. اینجا را ما میگیریم SH میکنیم یعنی ثبت خوندن. اینجا سر اسمش دیم. خطاگی دیمون از MSG Indefinite String هایش باید توری شده باشد. دیگر خطاگیش رو میبینیم. همون سینتکس چیز که به ایرور و اندو یاش باید توری شده باشد. یه بار دیگه سرش میتیم. با خطاگی گفته در کجای ما با خطاگی داریم. خب میستیم به فاره کجای ما چیزی رو نموندیم. برای همین باید جای دیگه خطاگی ما داده است. کجاش تا خطاگی مونده باشیم. برودی هماش تا موندیم. اندل تکستی string MSG std string MSG error مثل undeclared identifier همین است. در قسمت یکم string declared identifier اندل حاضر حالش میکنم. خب یک خطاگی دیگر من در اینجا بود که ما این علامتی که باید خیلی باشه یا رو نماندم ایشه یافتیم. من خطاگی که MSG را گفته است ما باید MSG را بیایم که MSG را چی خطاگی گفته است. فهمو در کدو خطاگی ما اینجا MSG نایسونیم اینجا MS کو نایسونیم. برای همین اینجا شما MSG میکنیم برنامه با کار میدارید. خب به خطاگی اینا شما اگر اهمیت داشته باشین رقم 1 رو برای علاوه نمودن یگان معلومات پخش کنید. رقم 2 رو برای خارج کردن معلومات ها از فایل پخش کنید. ما رقم 1 رو پخش میکنیم. برای که از رقم 2 رو پخش کنیم رقم دیمو کار نمیکنه برای که ما رو نموندیم. این آخرش میگم معلومات رو وارد کنید. مثال معلومات تمام نویسانم که انوار. خب این طرف پخش میکنیم. حالا که نشون نمیتاب معلوماتی که ما چی کردیم باید انوار ایتای همون دو معلومات دیگه ازی ثبت شده باشه. اینا چکل که میبینیم معلومات من جوشتا اومد. این بود درس نهمی ما درباره همین C++ در درس دهم آخران جمع بسته باشد. این رو از اینجا چکل معلومات رو وارد کرده و داخل کردن شد. یعنی در یک برنامه دیدن میبریم تا درس های آینده سربلند خانه آباد باشید.